99% رد میشن. شما ببینید دلیل اینکه این فیلم انقدر جذابیت داره، فیلم لاست، این به این خاطره که انسان تراز لیبرالیسم، یعنی انسان آپولونی با انسان دیونیزوسی اینجوری نیستن، اینجوریه. از 0 تا 100 اومده انسان‌های تراز لیبرالیسم معرفی کرده، گفته شما میتونید هر چی قبلا با این هواپیما می اومدید، هر کی تو سرزمین خودت بودی اونو ولش کن. توی تفکر لیبرالی وقتی ریختی اینجا، حالا استعداد خودت رو بروز بده. اول سرور تمام فرودگاه‌های آمریکا وقتی شما پیاده بشید این جمله نوشته: آمریکا سرزمین فرصت‌ها. یعنی این جزیره فرصت‌ها. پیاده شدی کار نداریم که توی اون دنیای قبلت چی بودی. بارها این گفته میشه توی فیلم. لذا هر کس امکان داره استعداد خودش رو بروز بده. یعنی لیبرالیسم از 0 سایر تا 100 که میشه آقای جک شپارد که چوپان ایناست. جان لاک اسمش معروفه برای شما دیگه. جان لاک پدر لیبرالیسمه. نفر سوم این فیلم جان لاک، پدر لیبرالیسم. تمام اصل کتاب‌های فلسفه لیبرالیسم رو، کتاب جان لاک رو، نکات اصلیشو در آوردن گذاشتن تو دهن این آدم تو تمام این 86 قسمت. مثلا جمله معروف داره جان لاک، میگه که این تو نیستی که میتونی به من بگی که چه کار نمیتونم بکنم. ببینید جمله پیچیدگی داره، دقت کنید. این تو نیستی که میتونی به من بگی که چه کار نمیتونم بکنم. این رو توی این فیلم تا شماره 5 بار این تکرار میکنه. یعنی 5 بار در جای مختلف. یعنی شما از پایین فیلم بلند میشید بدونید که خودتون بدونید دوره ایدئولوژی لیبرالیسم رو گذروندید. اندیشه جان لاک رو در الغای غیر مستقیم کامل متوجه شدید. نفر بعدی که خیلی مهمه تو این فیلم اسمش دزموند دیوید هیومه. دیوید هیوم، همونی که کانت میگه این منو از خواب جزمی بیدار کرد، کسی که رسما میگه من ملحدم و کسی که رسما اعلام میکنه، یعنی پدر امپریزم، پدر حسگرایی، که هر چیزی تو به اصطلاح تور حس و تجربه نگنجید باور کردنی نیست. حس و تجربه، پدر فلسفه انگلیس دیوید هیوم. یعنی ببینید اینقدر علنی اعلام کردن که این جزیره جهانیه، هر کدوم از تمدن‌ها هر کدوم 1% دارن، اما مدیران این تمدن دارن دعوا میکنن با هم، انسان‌های لیبرالن، آمریکایی‌ان، انگلیسی‌ان. نفر بعدی مجموعه زن‌های توی این فیلمن. مجموعه زن‌های توی این فیلم حدود 9 نفر 10 نفر زن اصلی داره. زن در ادبیات استراتژیک یعنی سرزمین و عقیده. سرزمین مثلا میگیم مام میهن، مؤنث دیگه. عقیده هم های تأنیث داره، مؤنث. در ادبیات نمایشی زمان یونان میگفتن که زن رو توی تئاتر وقتی میارید یعنی سرزمین و عقیده‌ای که تصرف میشه. حالا تو این فیلم ها وقتی مثلا یک خانومی یه سیبی میده به کسی دیگه‌ای، نمادش اینه که اجازه میده این تصرف بشه. نماد شب زفاف. حالا شما نگاه کنید 10 تا زنی که تو این فیلم هست، 10 تا زن اصلی. اولیش که مهمترینش اینه کیته. این دختره یک موسیونر مذهبی بوده. فامیلی اصلیش لیلی آونجلینه. همین آونجلیستا هستن توی آمریکا. مدتی تو فیلیپین به اصطلاح کارش این بوده که بره موسیونر مذهبی باشه. این کانادایی الاصله. نفر دوم یه زن آمریکاییه، یه دکتریه به نام جولیت که این کارش تو جزیره اینه که توی جزیره هیچ بچه به دنیا نمیاد. این تلاش میکنه که توی این جزیره بچه به دنیا بیاره و هر زنی که حامله میشه میمیره. پروژه اینو وقتی میارنش تو این جزیره یهودی‌ها برای اینکه بتونه زاد و ولد تمدنی صورت بده. زن یادتون باشه اینها رو نماد سرزمینن، یعنی کسایی که تصرف میشن. نفر سوم اسمش کلیره. کلیر هنرپیشه استرالیاییه، باز انگلوساکسونه. تنها کسی که تو این جزیره میاد حامله است و یه بچه به دنیا میاره تو این جزیره و از این آدمایی که از تمدن‌های مختلف اومدن تنها تمدنی که زاد و ولد میکنه در آینده و باقی میمونه اینه و اسم بچهش هارونه. هارون در نگاه ما برادر موسیٰ. در چه کار کردی؟ در کار کردی که وقتی میره کوه تور رو برمیگرده میاد، وقتی اینا گوساله پرست میشن تو قرآن میگه سرشو میگیره، میگه کی گفته این؟ میگه من زورم بهشون نرسید. اما در یهود و مسیحیت هارون همون کسی که گوساله سامری رو ساخت. اصلا خود سامریه که اون گوساله رو ساخت. تکرار میکنم،
هارون در اندیشه یهودی و مسیحی، برید بگردید توی اینترنت و تو کتب اینا، هارون در اندیشه مسیحی کسی است که خود سامریه، یعنی اون گوساله رو ساخت تا برادرش رفت کوتو رو برگرده، همه رو گوساله پرست کرد. تنها کسی که در تمدن بشری باقی موند آنگلوساکسون کسی است که سامریه. و می‌نویسن میگن که این مسلمان‌ها تو قرآنشون به این حرف ما اعتقاد ندارن، خودشون می‌نویسن که میگن هارون سامری نیست، اما یهود و مسیحیت معتقدن سامریه. نسلی که باقی میمونه از انگلوساکسون‌ها در نظام تمدن آینده سامریه. مسئله بعدی تو زنها، یه زنی به نام پنلوپه. پنلوپه در اندیشه یونانی یعنی زن وفادار، کسی است که وقتی شوهرش رفت اودیسیوس بره جنگ و برگرده 108 تا خواستگار داشت، موند به پای شوهرش تا این برگرده. پنلوپه، خب گفتیم انگلیس چیه؟ انگلیس کشوری بود که ریخت تو دریاها، سرزمین‌ها رو گرفت. این جزیره بدون اینکه با هواپیما کسی اومده باشه اون هیومه. اینا وقتی میان تو جزیره هیوم رو میبینن اونجا حضور داره. دیوید هیوم پدر فلسفه انگلیس، سرزمین و مادر سرزمین انگلیس، عقیده انگلیس که نمیخواد به کسی دیگه ازدواج کنه و تن در بده غیر از خود هیوم، با یک کشتی 3 سال در به در دنبال هیوم میاد، زنی وفادار و در به در، و اونم آخر اینا رو نجات میده از این جزیره. یعنی اون با کشتیش میاد دنبال اینا. پدرش لرده. خب انگلیسی‌ها اشراف، طبقه اشراف دارن دیگه. نماد سرزمین انگلیس که به غیر از دیوید هیوم به کسی توجه نداره. زن بعدی انگلوساکسون اسم شانونه. نماد این هتل هست، هتل هیلتون تو همه دنیا. این هیلتون یه دختری داشته که مانکنه و بسیار زن فاسدیه. نماد بخشی از سبک زندگی آمریکایی با هیکلی مشابه هیکل باربی این شانونه. این پسر مسلمانه عاشق این میشه و توی فیلم این القا رو میکنه که انسان مسلمان فقط در علاقه به سرزمین غرب، برای تصرف سرزمین غرب فقط حق داره با بخش لومپنی سرزمین غرب ارتباط برقرار کنه. الان بسیاری از جذابیتایی که غرب برای جوانای ما داره جذابیتای بخش لومپنی غربه، نه جذابیتای مثلا به درد بخوره غرب. خب زن بعدی تو این فیلم یه زن سیاه‌پوستیه به نام روز، زن پیریه که نماد آفریقاست. آنا لوسیا که اشاره کردم نماد آمریکای لاتینه. سان همون که در زبان انگلیسی میشه خورشید، به معنی سرزمین خورشید، نماد سرزمین‌های شرقیه. دانیل هم نماد سرزمین‌های فرانسویه. خب نسبت اینا چجوری تعریف میشه؟ چرا این فیلم جذابیت داره و خط تعلیقش رو جوونا دنبال میکنن؟ اصلا خط تعلیق یعنی پا در هوا بودن داستان. فیلم اگه تعلیق داشته باشه میگن کشش داره. خط تعلیق فیلم به خاطر این 5-6 تا عشقه. عشق مثلثی جک با سایر نسبت به کیت. یعنی اون جک که به اصطلاح چوپان ایناست، انسان خیلی خوب لیبراله، تراز انسانی پزشکه، و سایر که لومپن اون جامعه هست. نمیان تو جامعهشون فقط بگن ما یه بسیجی معرفی میکنیم مطلق انسان دینی. هنرمندشون میاد میگه آقا ما لیبرال درجه 1 داریم، درجه 2، درجه 3، درجه 88، درجه 100. ما نمیان بگیم آقا ما بچه مسلمون، بچه متدین، انسان ایرانی 1، 2، 3، 5 تا 100. ما صرفا میخوام بگیم آقا یه نفر مطلقه. خب بعد مردم نگاه میکنن بابا این دستیافتنه نیست. این شهیدی که شما معرفی میکنید نمیشه بهش رسید. آسمانیه. حالا دفعه یه فیلم ساخته میشه مثلا به نام اخراجیات، از مردم میبینن با بعضی تو جبهه پشتکوارو هم میذارن. خب چرا ما میایم اینطوری برخورد میکنیم؟ طرف میاد بین این دوتا آدم این زنه رو قرار میده، یعنی کیت رو. عشق مثلثی این دوتا یعنی خوب و بد تفکر لیبرال سرزمین کانادا رو میخوان تصرف کنن.